سلام. سلام آقای بند. خوبی خانم؟ سلامتی. سلامتی. سلامت. اینا کم آب بریزین اینجا. یه سویدی. شما ما یه دونه از خونه خودمون آوردم. دست در نکنم منتظرت رو. من یه چند دوش کار شدم داخلش در نرفتم امروز. دست در نکنم. بعد بامی امتحان کنیم بینم اصلا دونو میانه. من دوباره اون روی چمیش دیوارا کنم تمیزشی کنم. اون تا یه باره نه آماده کنم. این نه تمیزشی کنم. آره میکنم داخل. بسیاره بسیم کمک کنم. شما باید خیلی تمیز بشه برای سفید کاری. کم دیگه هم بریزیم با یه دست زیاد نریزیم. خوبه. که استاد چمنه کار شده چند تا شویت رفتم اسمش چه نگاه کردم نه خوب دیگه راش طوری نیست. مش داخل تصفت آقا بهم بیا شب درست شو میسی شیرین تا بیام خر دست در نکنه. برنامه استشم شیرین خوبی؟ بس از شو دست در نکنه. مامان خیلی شب بزنم شاخانه بازم باید تمیزش کنید. اون سوراخ هم کلن بپوشونید که وقتی حشره چیزی نیاد داخل نه کلن با آجر بپوشونید. اگه خواستیم دیگه لوله بخاری در بیاریم باید تو سقف در بیاریم که اذیت هم نشین. آره چون لبه داره دود برمیگرده داخل. باش فکر کنم بالا باشه بهتر. اینجا باشه. آره.
خب یکی میشه قاطی کنین. آن سفتی بود. آره خوبه. آره از بالاتر.
Kamu zawa istabiam mama. Pata çesif şedi. Vallahi baba tanrıça nasıl dernek? خواهش میکنم. Orada da makna. Ta ceset ne oluyor?
مامان بیا ولی بیا بس دمپا تا که بیا متى تسوي بالمد بیا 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 شینه شانسی بیا بس نخی هم بخیرمش ها
الله. سلام. سلام. شما خوبی؟ سلام ابراهیم. سلام خوبه. سلامتی. دوباره میرسیده. نظرت شما راه لیسی مشکلات حاکم میتونم پیل زمین رو دور کنم. لازم اینه چیه تا بخوام مشکل خمه کنم. لازم یکمش تنها وقتی باسی خود. خورده پیل رفیقه داشتم میتونم زمین سیت بسونم ده اون نصفش هم نمیگم صاحب زمینه گوه کمه چند خواست؟ هم مشکل در کنم نمیخواد به کویل تا موسیقی دیگه اصلا میخواد رو به کویل نمیشه چکار به کویل میدونی من به کویل من خوام درست برای کنم قرص کنی دباله دروی طلبکاری بیامرز نسانه الان ریزه ما رفیقه دام یه خورده پیلش و سیمه خورده هم و قریبیت قرصیمه یه دارم پیلی حساب زمینه برام این مسائله ساختمونه خورده شبرم الان نمیخوام هیچ مشکلی بخیلی الان مذرتی خوام تو دادگاه هم خواهش کنم و تو درخواست پس بده الان یه حقیقت هم خواست مصید بگم من خواهی کنم در روز دادگاه بیاد که برنش کامل پس بده اما مشکل من ایسا حل کردم من کسی که سعی مشکل من حل مشکل کردی خیلی دلا بسون میخوام در دلم میخواد با تو زندگی کنم در خشامتی هم یه حقیقت رسید بگم حقیقتش مشکلات من حل کردم یه پیل که میگم و رفیق من نسید خام دارم میتونم تو زمین هستید پیل شبرم چطور هیچ مشکلی سید پیش نید هم پیل داری؟ پیل دارو بیدی؟ حالا چیکار مشکل من حل و مشکل مشکلات نو بابا و دلار کنن حل خواه بیشتر بیاد من در دلم میخواه باید تو زندگی من خشامتی ها نرده میخواه باید مدام از این براده چی وقت اختن تلف میکن من نمیخوام برای التماس صاحب زمین یا برای التماس این مسائل ایگا مخوام مشکل مهدی کنم تو سعی دوی نمه التماس صاحب زمین نه هم هیچ که یار مزامتی داد با این شرایط نیتایی اون ساختمون تکمیل کنیم گوشم میگه من میخوام مشکل حل کنم مشکل خواهم حل کنم مشکل هم حل کنم لازم اون کمشتی نه آقای ابراهیم تو باید صحبت کنم من دخالت نمیکنم شبی نیافتی مواظب باش آریان ابو تا اتساق میاد محمد گم بیا تو چومی مرا نزدیک به چیه چی خیلی چیکار بتیم مثلا راه در سیت بگم میز لازمه راه تو نام خو مشکل ما حل شدم مثل روز بیام رفتم سراغ این کار تو هم مشکل کنه هر کنون این صاحب زمین و اون مسائله دیگر نه فکر کنم خبر نداره که نصف زمین داریم مثال فکر نمونه بگید چی بشکن سمینا بهتون بگم جتتون صیف نشه یه مشکل من بیشتری کنی بکاده و دفعه باید سنه چه دی بده صاحب زمین سنه چه دی صاحب زمین یه حرفی نهات میزه یه که هم به مشکلات کنم که خود مشکل من بیشتر شده چیه میگه هم من اتصاب زمین مثل خود من مشکل مالی چرا جتتون صیف شد برای
اینش کنم بعد نه بلند زیر گازو. چی خراب شد؟ خراب بشه؟ راستش کن. چه این مردتش مامان؟ کن بسیار دوری. خشم نیازم تید شما خود تایسگی یه هفته یه بار بیا الان بعد 5-6 روز من هم 5 دقیقه تی بسن بشینم 5-6 روز کوریدی تو 2 روز پیش بذاره استافزانی آبرو مانه بود گفتم او سنه بقید رسمی کن حتی ناهت باش نزیم چند روزه من پیام دارگاه نماسید هم دادگاه 100 تا پیام دادگاه بود چکار پیام دادگاه دارم من مشکل نه هستی موقع دارگاه مشکل خطره که فعلا تا مشکل مشکل نه مشکلی من حل کرده مشکلی چه درستش الان بسه تا دیریوی برد از بیشتر ماهیست شما مزاحم نموبینیم زانو بیری برمی خوشتون شما می باید صحبت کنم شما خراب بشه یا بیان کمکت لازم یک نش نور که خورده سم یا بو کار کنم سی خود برک گذگویت هم خوبی بایی یاد بیفتید مشکلی داری؟ همگاه تعریف دیدم بدیده میگم کارت خوبه آقا تا زایش ممنون بده کار بودیم الان پول دستتون اومده راه حل کردم راه حل نام جلوی پاشیوا این مشکل دم حل کردم یا تا فرض بگه من مشکل من با بوم حل کردم با تنکای دم حل کردم باش یا اب تا زیادی رو استیده بیرون فرض کن من دیگه گرد دیدم من سکار داریم اون مشکل من حل کردم مشکل من حل ما باید سکنم که تو راضی بودی ایوان تسیزی میخوای بفهمی من در دلانی خوابایت زنده لكن لا أنا أساهي زايد
آگان جلوی به چلانه بخشونه بو شده. نه کاری باش نداشته باشین حتی از اون خواهشی که اصلا هست نفرستی زمان دارگاه تحمل شکنی. فعلا کاری باش نداشته باشین شما خانم. این دادگاه رئیسیه. طبعا الان ده شد بیتی خیر. من پیشنهاد دارم. چه پیشنهاد؟ پیشنهادی که تن با خود مامان لازم نگیرکنه. پیشنهاد خود. به خوبی هم این سنجا بیدید. دیویران با او پیاز رو بدیگنم. یه دیگه ابتدایی با هم بدید. ده چه گرام سی؟ نه بگه اینه. لطفش کنی خیلی خوبی. خوب نیستم بدم نیستم. البته ما کاری که انجام دهیم ما حامله بیان یه سال اصلا نوم وقت زنم بتد. تو مثلا تصور داریم با یه شاخه گل که بیایی رو بخشمه. همچون چیزی نیسته. شما ایگون مشکل تا حل کرده میبینید دانا نرسی تله کار داشتن خب ما پیچونه دامه مشکل من با بوم حل کرده می ایگون مشکل تا هم حل کنم این کارت منه تو بوا این کارت منه باش مشکل تا حل که باش این کارت سیسنه من ممتاز کارتتونم کارت باسی خود سیسنه مسی بچه هم خواهم بچه راحت بچه‌تونش الان من ناراحت خیلی انجاش خوبه الان مشکل مثله تا دوشتگی مشکل مالی داری و دام طلب الان تو کارو بس تو پا بیری نه من مشکل من حل کردم تو چی کار داری؟ الان کارت تو چه داری؟ تو چی کار داری؟ حالا این کارت بگی بوا نه درسی بکنی داشتی بیشو تو چی کار داری؟ این گنزیرم البته همین لازمی به کمش نیارم الان همون گل طبیعی کارت هده از زیر بره ایگو من مشکل من حل کردم تو دارم ماشی دارم زمین دارم کارت من پر پیلی این کارت بردار برا پیل دارو بیری آقا من همه چیله دوی خواه بیشتر بشید مدرانی خواه باز زندگی کن محبوب زندگی زورا چی نخی؟ مدرانی خواه آقا مدرانی خواه باز زندگی کن تا توش گفتی مشکل مالی خود داری مشکل مالی خود آقا درانی خواه باز زندگی مشکل مالی من حل کردم خواه مشکل تنم حل کنم من مشکل من آقا خوام حل چی کنم تو چای مشکل مدوی من مشکل او چایشل و صاف زمین میبیم خواه حل چی کنم تو چای مشکل مدوی شیوا تو با این وضع با دوتا بچه نیتری برای او صاف کنه میترم مکان ازم نیتری همون تو چه سالی منو بکنی رفتی ویلم چه رفتی یه بچه انداشتم باقیه شاید ترسون تحمل کنم ترسون پسنده این برگم از این بچه میتر میگم تو خطر چه برای کار کنه اما من برای کار کنه پیلش بیاد تو نیتی و صاف کنه درست کنه تو بگه نصفش هم صاف زمین داری مشکل خمونه آقا داره شما خبر نداری ما شما خانم نصف اون زمین رو داده به صاحب زمین خودش دیگه هزینه ساخت و سازش هم یه مقدار بیشتر با اونه با هم توافق کردن واقعا بخواست به ساخته خوشی ساختش ما الان زمین با سعی حرفش آقا خواهد کلو که تو زمین اگه ما زمین با آقایلی شیچی برداشتیم مثلا زمین با آقایلی شیچی برداشتیم حتما سالیاتی هم بیاییم با هم درست شد تو به چه حقی رفتی با آقا شیچی دوست داشت تو وقتی درآمد نورید سیتی رنگ با آقا شیچی من هم بس خوندم برای زمینی که در حد توانت بود بسون
آقا ما ساخت همه ساز کن. زمینه با او آقا اتاق مثل این شیچی درست یه کن. اتاق همه جیان بیا هم بس متتم و چه حقی رفتی با آقا شریکی؟ دلم خواست شراکت با آقا نیخوام. من تو ربطی دارم برای قرارداد لغو کن. هیچ سختی کار انجام میره برای قرارداد لغو کن. شیوا ببینی. ما خشم آقا نیا. خشم آقا نیا. میخوای کنی مثلا خشم او آقا نیا. آقا کلاوردار. در اومه هی سرات بودی بالا سیمو شیوا شراکت با آقا نزدیک. اعلام هزانت بتنم سونو. هیچ کاری نمی‌تونی انجام بدی اعلام هزانت می‌تونی، بتنم. برو کاری کنن که بیر التماس. برو بسونش می هیچ وقت التماست نیک کاری کنن که بیر هیچ التماس. حقی واری شراکت با آقا نه کنسل کن. لغوش کن. هیچ وقت کار نیک با دستم با مصوبت نکن و آقا براشته خوش رد تکمیل شی که نیمه پیله بروید توی وسط امراشی خوش کنی اوسا بده کار بیام دستان تنجوی الان که دست یا آقا کلچ بازی دورش مشکل خمه و تطسی شیما برای قرارداد باش پس کن هرچی پیلدوری باش بسون خمه رم زمینی سونوسید یا زمین خمه ایدمت اصلا نیخوام پیل بیدی خون زمینی ایدمت نیخ برای زمین که من سیتی سونو برای ساخت ساز کن نیخ اما اصلا و تطسی مشکلات ما تطسی مشکل ما با او آقای او آقا کلچ باز تطسیش دوی این کارت با این کارت با بعد پیل من نمیدی اقا من 3-4 روزه وقت داغان نیست بیا رو مشکل تایی کن خیلی ازانت بطنه بسونه هم برو بسونش تا من تری هیچی کاری نتایی انجام بشی هیچ کاری نتایی انجام بشی میتونم شاید دارگاه فوق فوقش ببینی بگه سمایه بیدا بیا آریه نببینی من نیخوام تو دست برم ولی شیوا کاری نکن که زنده نسی تباه کنم هیچ کاری نتایی انجام بشی تهدیدم بکن و یه زیر برادر هرچی با خوبیه با طرف زنون میفهمی بری اینا بجار مشکل ما باطل نیست ویگم ایگم اینا بجار و گل تمره از زیر برادر دو آقا هم میشناسم تنق چلدم حرف راست نیزن کلک باز اونش بخوان رد دار بیا اینا بجار گل تمره از زیر برادر تا زمانی ولی به تلو گستش میخوانم گمشو بخیر هر کاری کنیم من مرتبط ولی از زیر برادر زمانی که تجاست سی ازانت بتنم واسه و مسی و زنده آقا تو زنگ میخواه خشونت بوم شده هرچی گمشو میرم مهلا رمضان خب ایبرم مهلا رمضان ولی شراکت تا به هم بزن ببین هیچ وقتی کار انجام میشه آقا ابراهیم میگم تو پیلی که آقا خابره میدمش آمره شریش کو ما؟ بره شریش با میخوام دست فرات کنم دست نشهش کنم بره شریش کو میزنیمش پای میریم من دل میخوام یعنی آقا ابطال مقدار پولا داری؟ مشکلی نمید من فرضی من رفتم ترسم مثل قبلنا دروغ بجین بعد گفتی من وضعم خوبه بعد بدهکار شد اینا الان من مطمئن باشم اون مقدار پولا دارین من اون مقدارم تقریبا دارم آره باقی پیل میریش و تلاقت میکنه هم نه الچی اون شراکت با آقا و هم بزن تو برای فعلا پیل میریه تا تلاقت تو برای قرارداد با او پس پیل کن تلاق نفقت تزور کن میخواد پیل زمینه میریت زوری که نامیدم دارم پیل میریت ایدم میریت چقدر میریت ایدم ولی نیخوام زن قانونی منی نیخوام رای با آقا شراکت او آقا کلک بازه زیادی هفته بیا خلاصه من مشکل در کنم مشکل دومم هر کنم چه با آقا قرارداد تا پس کن بیا من شریک اما تا چیز نمونیم من شریک اما دیرا میخواه باید زندگی اما زندگی موچی شهیچ بیری میخوام اگر بزنم اکرام برند باز زمین باید شهیچ بسون زمین بیا میخوام برم فیلم ساله میخوام زده بسیار باخشون الان بیا بازبون خشم من بازبون خشم من شنگله بیا تا برمش ورفنم فیش کن ورفنم فیش کن ورفنم فیش کن وگرنه خواهم میرم سراغ بابا ساخ چی؟ نه بچه از خبرتی هم زنم را بگو چی؟ دی زینه قانونی نه زینه من همه بدون ما برای رای زمین رای بسونی تو اول بعد اجازه اول عشق باید تهدید من که او آقا خوش مشکل هم نجمت نه اصلا این آقا میرم میگم من پیل تیدم
قرارداد داره آب درست ببین. دیدی ما زندگی من خراب کرد. میگم یاد کردن فصلش کن یا او سهمی که دیو آقا او سهم میسونم با هم شریک کن یه نبجه برادر یک پیچ همه این زنت کرده بزن برای خواهی بزن شیوان بس یه خطا ما آقا شراکت آقا نهاره برا. میخوام پیل واقعا ببین که برای رسمیش کنی برادر برای شاخانم غذا برفی هم بهش ندادیم. زده آقا ابراهیم تو با بله. صحبت کن دیگم اون نصف زمین خواب رو آقا بهش هم هم مثالی برفی و بیا. هر چی هم که بخواه پیل هر چی طلبدار به شیوا میدمش داریم تصمیم خودشه، به من ربطی نداره. بگو ذاتم خبر شیوا تا 1000 سال دم میتره و ساختمونه تکمیل تکمیل هم چه کنه اینقدر قرض و دکوی آره که باید رزنتون یا خونه نبریشون یا باید رزنتون میرم زندان سوزور شدیم چی نمیدونی تا زمانی که نمیدونی میخوام رازم من تصمیم تا میگه ما دوباره صبح 5 ساعت یه روزی هم تید آقا ما یادی ده برای تا موقع دارگاه بیاییم خیلی بیایید چه کنیم دادگاه چه؟ من دادگاه نیام من اصلا دادگاه بیان نیستم دارگاه ما یه بزده تمام بزرم نیست اتفاق زده تمام میو بهتر بزرم دارگاه دونه چه آرام بی‌مسئولیتیه در مورد کارش تمام مسئولیت سنم دیگه آقای قاضی مومن میگم این پیل پرداختی کنم پیل پرداختی کنم بخوام برم دزدی کنم مثلا پیل واقعا پرداختی کنم میدمش زینا قبول نیکنم برادر در سازان حالا ما نیرم سو آقا صبح یا 5 ساعت هم پیل تکن مادرنا رو که قاعدی دوباره در سازان کنه دوباره برو همتونه بکنه همتونه خراب کنه نمیدونم شاخانم اصلا یه روز میاد با دعوا میاد، یه روز میاد اخلاقش خوبه با گل میاد. من اصلا نمیفهمم چجوریه جریانش. رای آدم دروغگو یا خود خوشناسیش امروز هم میگه وضعم خوب شده، پولدار شده. یه شباب کاره پیدارم نمیدونم شاخانم دیگه تصمیم خودتونه، من دخالت نمیکنم. اقالی شاید و بکنه برو رو یه وقتی یا چی بکنه راتش کنه یا درجیریسش پیش بیاره و آبرون رو برد نمیدونم الان باشه این کاراتون رو تموم کنیم، منم دیگه باید کم کم برم. آقا ben غذا درست چون تا اینجا دادم کنه و غذا به چشم باید برم دست در نکن. ستونه آده دادیم بخش نه خواهش ساده فکر باید یه رستان خود کنه زنده درجیری کنه فقط اینم چونه رو یه قالی آبروزی داره خودش اینجا نیست شاخانم. قالی نه نه اینجا نیست. پشتینه روی شاخان دیگه انگار خوب شد. کم خیسه خوشی بشه رنگش رو همه قدیم بشه. شما خانم میخواین من رنگ بیارم رنگش کنید؟ چه رنگ زنیم نصف شد تو این صدا شد من میادر رنگ براتون میارم. شما هم نگران نباشین. برای بخاطر ثابت کنه با اخلاق و اخلاقش من فقط ترسم از این شما خانم به صورت قانونی میتونه حضانت بچه رو از شما بگیره. داری؟
میتونه وقتی پدر بخواد میتونه زنتش از مادر بگیره. طبق قانون تا 7 سال فکر کنم پیش مادر باشه، 7 سال یا 6 سال. ولی خب منتهاش بستگی به شرایط زندگی و درآمد داره. میخواستم حالا لطفی در حق بسشنه چه بخیر بهتر دون این قانون برای موقع شرایطی داره میتونه یه کاری کنه که نظارتش. چه مدر غذا بخور. مادر چی؟ Nasıl tabii ama? Ha? Hala efendim. Sırayla. No başka bir. Mesela bak nasıl şu. شما فکر کنم آریان گرست نشه. غذا نمیتونه بخوره؟ باید یه سیب زمینی چی بودم خیلی بدم نخواهی بس میخوای؟ ماست برمش بخیر ماستی خیلی این پیش خود نمیدونم غذا بهش بدیم. بخوریم نوشیزم. بیا مامان بیا. چی آلمزه؟ وی داغمون بتا ماست برماش بذار اینم اونزشی بخونم. آره فضولی ها ما تازونی بشه
بخوام ماما طبخة ماما أيضا